سلام محصلین عزیز، خوش آمدین به هفته هشتمی ما شما. در این لکچر ما شما راجع به موضوعات مختلف که در هفته گذشته استاتیک راوت، دینامیک استاتیک راوت و دیفالت راوت خواندیم، روش بحث کردیم. انشالله به ادامه از می خوانیم. در درس گذشته ما شما راوتینگ پروتکل راوتینگ به دوی سا تقسیم کردیم که یکی از ما شما استاتیک و دیگه از ما شما دینامیک گفتیم. استاتیک گفتیم با دو تکنیکایی که داره، یکی استاتیک راوت میگه، دیگه از دیفالت راوت میگه و اون طرف ما شما دینامیک راوتینگ تکنیکایی که داریم اون رو بحث میکنیم امروزی. و در درس گذشته ما شما استاتیک راوت گفتیم فایده خوبی چی است که خود ما ریلایبل است، ما خود ما ایده تطبیق میکنیم، خود ما در اکسرسایز استفاده میکنیم، اینمی خوبیش است و اینمی کارش است. و دیفالت راوت گفتیم زمانی که اون طرف ساید ما شما اینترنت ساید باشه و راوت ها معلوم نباشه که چقدر راوت 1 2 5 10، پس همون وقت است که ما از دیفالت راوت استفاده میکنیم. شکل کنفیگریشنش گفتیم. استاتیک راوت گفتیم نتورک، چیز نتورکایی که است با او را منشن میکنیم، هر قدر نتورک داریم در روبری سایت ما شما که ما امرایشان میخوایم راوتینگ انجام بدیم. و در پولی ازی ما شما در دیفالت راوت گفتیم که تمام نتورک ها 0 to 0 to 0 تا از صفر تا از هر نتورک به طرف هر نتورک با اینمی اینترفیس ما شما میتونیم که دیفالت راوت کنفیگر بکنیم. امروز ما شما یک موضوع بسیار مهم که روز برش یک اشاره کردم، او ادمنستریتیو دیستنس است. ما شما رویش بحث میکنیم که ادمنستریتیو دیستنس چی را میگه و چی نقش داره، در کجا استفاده میشه. بعضی وقتا زمانی که ما شما راوتینگ پروتکل زیاد میشه در یک جای، ما شما یا میخوایم بین دو راوتینگ پروتکل فرق ایجاد بکنیم، فرق در بین از یا ببینیم و فرق حس بکنیم، امی است که ما شما از میتریک استراکچر و الگوریتم بحث میکنیم. ما شما میگیم که مثال پروتکل های مختلف است. مثال ما شما میگیم که OSPF و این ساید ما شما میگیم رپ. پس زمانی که فرق بین OSPF و رپ ایجاد میکنیم، فرق بین از یا میکنیم، ما از موضوع ادمنستریتیو دیستنس است که بر میخونیم و ما شما از موضوع ادمنستریتیو دیستنس سر و کار میداشته باشیم. یعنی زمانی که ما شما میگیم پروتکل ها مختلف میشه، دو پروتکل در یک نتورک ما شما 2 پروتکل، 3 پروتکل، 4 پروتکل استفاده میکنیم. در اینجا است که فرق از این ایجاد میکنیم که از کدام راوتینگ پروتکل OSPF استفاده بکنم یا هم از رپ استفاده بکنم. چرا استفاده بکنم؟ متریکی که رپ استفاده میکنه کدام است و متریکی که OSPF استفاده میکنه کدام است، چی خوبیه داره. اینمی موضوع زمانی که ما شما معلوم میکنیم و یک پروتکل انتخاب میکنیم، امی مسئله است که ادمنستریتیو دیستنس را تصمیم میگیره. ما شما ادمنستریتیو دیستنس ها گفتیم که معمولا زمان که پروتکل ها زیاد میشه، فرق بین پروتکل های مختلف، کامپیتیبیلیتی پروتکل ها را و چگونه پروتکل های مختلف معلومات شیر میکنه، بسپات چگونه انتخاب میکنه، میجه است که ادمنستریتیو دیستنس نقش داره. ادمنستریتیو دیستنس یکی از خصوصیات ویژگی راوتر است که به خاطر انتخاب کردن بسپات بین دو یا راوترهای زیاد، زمانی که راههای مختلف وجود داشته باشه، امی است که ادمنستریتیو دیستنس استفاده میشه. بیان که مثلا ما چی میگم، ما شما زمانی که ببینیم یک راوتر، یک 4 راوتر داریم، ما کپی میکنم، پیست میکنم یا خیر درایش میکنم 3 و ای 4. فرض بکنید ما شما 4 راوتر داریم و در 4 راوتر را میخوایم با هم وصل بکنیم. از کیبل ما استفاده میکنم، مهم نیست، فقط یک وصل میکنم، با اینی قسم ای وصل است. زمانی که ما شما ببینیم ما معلومات کار داریم، این راوتر معلومات کار داره. یک رایش این از این طریقه است که بیاید، یک رایش این قسم است که معلومات روان کنه، رای دیگه چی است که مستقیم این معلومات روان کنه. الان این راوتر از این طرف مثال OSPF است و از این طرف مثال استاتیک راوت است. خلاص هر راوت که است، زمانی که ما شما بین از یا راوتر این تصمیم میگیره که این معلومات از کدام را روان بکنم، از کدام را این معلومات باید بره. اینمی کارا برای ما شما کی انجام میده؟ AD انجام میده. AD محاسبه میکنه امی ویلیوی که از این سر تا اینمی سر است. اگر از این را پیش برای OSPF با چند مقدار روان میکنه، این از خود قیمت داره که ما شما سلایدی باز میخوانیم. و اگر امی مواد یا امی دیتا با اینمی را مستقیم بره
باز هم با چی قیمته، با چی نرخه یا با چی ولیو، با چی قدر وقت این میرسه. زمانی که اینمو تو یک مبحث میآید، زمانی که راوتر با اینمو تو یک حالت پیش رو میشه، امیجی است که ادمنستریتیو دیستنس میآید و نقش خود ایفاده میکنه. امیجی است که ایدی یا ادمنستریتیو دیستنس میآید این تصمیم میگیره که معلومات با اساس چی روان بکنه، با کدام را روان بکنم، کدام را خوبی های زیاد داره. اینی طرف این قسم یک را شما به صفت خدا با ایدی یا ادمنستریتیو دیستنس انتخاب میکنید. پس اینی میگه که ادمنستریتیو دیستنس یک فیوچر است که توسط راوتر به خاطر بست پات انتخاب کردن. بست پات میره میگه از کدام را در زمان که راهها where there are two or more different routes، زمانی که دو یا سه راوت های مختلف میاداشته باشه با امو دستینیشن. پس این میگه است که ایدی میایه نقش خود ایفاده میکنه و خود ادمنستریتیو دیستنس چی میکنه؟ این فیوچر است که توسط راوتر استفاده میشه. خود یعنی کار ادمنستریتیو دیستنس همی است که ریلایبیلیتی را برای ما شما بیان میکنه. به این معنا زمانی که ما شما میگیم ایدی این راوتر ادمنستریتیو دیستنس از این را اینمی ولیوش هست. پس زمانی که میگم از مثال اینمی رپ با اینمی ویژگی است، با اسپیف اینمی ویژگی است. زمانی که ما از ایدی رپ میگم یا ایدی اسپیف میگم، پس اینمی ریلایبیلیتی از این، اگر ما ویلیوش میبینیم با همون قدر خود چیز میکنیم که اگر ویلیو چقدر کم باشه همون قدر یک پروتکل خوب است. هر قدر ویلیو زیاد میشه همون قدر ریلایبیلیتی خود از دست میده. اینمی کاره که ما شما ریلایبیلیتی میگیم. این کاره که برای ما شما در نتورک انریلایبیلیتی، ریلایبیلیتی، اعتماد، تراستوردنس ایجاد میکنه، برای ما شما ایدی ایجاد میکنه. هر پروتکل راوتینگ پروتکلی که وجود داره از خود ویلیو داره. بای دیفالت ادمنستریتیو ویلیو داره که از طرف خود استانداردایزیشن یا مو ایسوس کدام استانداردایزیشن که هست با هر راوتینگ پروتکل قیمت سپرده که ما شما در اسلاید های بعدی ان شاء الله میبینید که کدام قیمت هایش هست. هر قدر امو ایدیش کم بود امو قدر ریلایبل است، قابل اعتماد است و هر قدر زیاد بود امو قدر یک راوتینگ پروتکل خیلی وضعیتش ریلایبیلیتیش امو اندازیش کم میشه. زمانی که ما شما میخوایم به صفت انتخاب بکنیم، زمانی که میخوایم دو پروتکل در یک جای استفاده بکنیم، مثلا ما شما گویم رپا میگیم و اسپیفا میگیم، باز دمیجی است که اولین نقش که با افاده میکنه، اولین کاری که افاده میکنه ایدی است که میره تعیین میکنه که کی کدام پروتکل باید نقش زیاد بگیره یا با اساس کدام پروتکل این معلومات باید بره. این تصمیم زمانی که میگیره با اساس ادمنستریتیو دیستنس میگیره و این هم یاد داشته باشید که ادمنستریتیو دیستنس در عموم بخش لوکال کار خود انجام میده، نه در ادورتایزینگ. زمانی که اپدیت روان میکنیم دو بخش نقش رو افاده نمیکنه. به این معنا زمانی که شما معلومات را تازه روان میکنیم، زمانی که معلومات تازه شروع میکنیم، اینمی راوتر این تصمیم میگیره که یا OSPF یا استاتیک، نه اینجا که زمانی که معلومات در اینجا میرسه باز از تصمیمی از یارا میگیره. این در عموم لوکال سایت تصمیم که یا ازیرا یا هر دوی از یا OSPF اما در اینجا استاتیک و OSPF هر دویش دمی اینترفیس هم کانفیگر شده. امی را در عموم وقت در عموم زمانی که سیگنال آغاز میشه، دیتا روان میشه، اما وقت باید ادمنستریتیو دیستنس تصمیم گرفته شود که چه قسم با چه گونه باید روان شود. یک نوت داریم، نوت همی است که هر قدر ادمنستریتیو دیستنس سمال شده بره، خرد شده بره، امو قدر یک راوتینگ پروتکل قابل اعتماد است. یعنی ایدی به این معنی نیست هر قدر که ادمنستریتیو دیستنس زیاد باشه او پروتکل، اینجا برعکس است. هر قدر ادمنستریتیو دیستنس یک پروتکل کم باشه همو قدر پروتکل ما شما امن‌تر، خوبتر و سکیورتر است. بیایم دیفالت ادمنستریتیو دیستنس ویلیو تیبل است. امو ویلیو هایی که بای دیفالت است. کانکتد اینترفیس یا اینترفیس که بین خود مستقیم وصل است ویلیو از یک صفر است. یعنی یکی از خیلی با اعتبارترین راه او کانکتد اینترفیس است. بعد از او یکی از پروتکلی که یا راوتینگ پروتکل که خیلی امن‌تر است او استاتیک راوت است. چرا است که یک ویلیوش است و EGRP 5 است، BGP 20 است، اینترنل EGRP که در داخل استفاده میشه 90 است، IGRP که در اینترنل گیتوی راوتینگ پروتکل 100 است، OSPF پروتکل 110 است و ISS که است اینترمدییت سیستم تو اینترمدییت سیستم 115 است، REP 120 است، EGP 140 است
و ODR 160 external GRP 117 internal BGP برای گتوی راوتینگ پروتکل 200 و ان 255 است. از کلش کده ان ریلایبل ترین پروتکل ان 90 است 255 است و از کلش کده سکیور ترین و خوب ترین ریلایبل ترین کس 01 است. حالا بیاین که دی سیناریو فرض بکنیم. ما شما باز میایم یک توپولوژی جور بکنیم 2 راوتر و 3 راوتر. اینا با اساس کیبل وصل میکنم. این قسم فرض بکنیم این قسم یک توپولوژی داریم. زمانی که معلوماتی از یارا روان میکنیم اما پیش از اینجا راوتر OSPF هم OSPF استفاده کرده هم استاتیک استفاده کرده و هم فرض بکنیم که EIGRP استفاده کرده. 3 نوع راوتینگ پروتکل دیگه استفاده شد در این نتورک. پس زمانی که میخواد دیتا را روان بکنه یا دیتا را فاروارد بکنه امیجه است که این باید این تصمیم بگیره که OSPF استاتیک EIGRP کدام از یارا اینمی تصمیم باید ای بگیره. زمانی که تصمیم میگیره با اساس چی باید بگیره؟ ببینید کمترین ویلیوی که داشت استاتیک بود باید برای استاتیک انتخاب بکنه. استاتیک یک است اما مشکل یه است که راوترها زیاد است. ما میگیم که استاتیک نه باید دینامیک استفاده شه. حالا کمپریزن بین OSPF و EIGRP است. OSPF ببینید چند است؟ OSPF 110 است و EIGRP که اکسترنال است او رو ببینیم چند است؟ EIGRP که اکسترنال است اکسترنال EIGRP 170 است. پس یکی از پروتکلی که خیلی بر ما دیگه میتونه خوبتر تمام شوه او چی است؟ OSPF است. پس راوتر امی تصمیم با اساس چی میگیره؟ ادمنستریتیو دیستنس میگیره. پس این میگه که از ادمنستریتیو دیستنس تصمیم گرفته شد که باید پروتکل OSPF استفاده شد. پس این دیتا را به شکل OSPF روان میکنه و این تصمیم باز میگیره که از این را روان بکنم یا از این را روان بکنم. این تصمیم بعداً بازم با اساس ادمنستریتیو دیستنس میگیره و این معلومات را مستقیم بر از او روان میکنه که اینمی نقش اساسی ادمنستریتیو دیستنس است که ما شما امیر معلوم میکنیم که با کدام پروتکل چرا و باید چه قسم برم. اینمی را زمانی که معلوم میکنیم با اساس ادمنستریتیو دیستنس ما شما این تصمیم را میگیریم. ارزمندم که ادمنستریتیو دیستنس هدفش گرفته باشین که چی هدف داره. دیگه موضوعی که داریم ما شما دینامیک راوتینگ پروتکل است. دینامیک راوتینگ پروتکل است ما شما پروتکل های مختلف داشتیم در بخش دینامیک. یکی دینامیک تکنیک است یکی دینامیک راوتینگ پروتکل است. ما شما اینجا دینامیک راوتینگ پروتکلز میخوانیم و تکنیک هم میخوانیم. استاتیک خلاص کردیم میایم آل دینامیک میخوانیم. چی ویژگی دینامیک داره؟ چی خوبیایی داره؟ چرا باید استفاده بکنیم؟ دینامیک راوتینگ پروتکلز اگر از نظر تقسیم بندی بگیریم معمولا به 2 حصه تقسیم میشه. یکی را IGP میگه Interior Gateway Routing Protocol و دیگه زیرا External Gateway Protocols میگه. Interior در داخل یک نتورک استفاده میشه و External زمانی که با سایت های بیرونی استفاده میشه. Interior با 2 تایپ تقسیم میشه. یکی زیرا Distance Vector Routing Protocol میگه و دیگه زیرا Link State Routing Protocols میگه. در دیستنس راوتینگ پروتکل ما شما دو نوع پروتکل داریم. یکی ریپ ورژن 1 است و یکی IGRP است. زمانی که ریپ ورژن 1 IGRP مشکلات داشت و مشکلات از را حل کرد مشکلات از را سولو کرد ورژن نو از را ریپ ورژن 2 و ورژن IGRP را EIGRP میگه Exterior Internet Gateway Protocol. زمانی که ما شما EIGRP میگیم ریپ ورژن 2 میگیم یا پروتکلایی است که دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل است. یعنی با اساس دیستنس تصمیم میگیره با اساس فاصله جهت فاصله تصمیم میگیره پروتکل که ما شما ریپ ورژن 1 داریم و IGRP داریم. و زمانی که با لینک استیت راوتینگ پروتکل میآید لینک استیت راوتینگ پروتکل کاس با 2 جهت تقسیم شده. یکی را OSPF میگه Open Shortest Path First و دیگه زیرا ISS میگه. ما شما زمانی که با این 2 تایپ بحث میکنیم OSPF IS یا پروتکلی است که با اساس لینک وضعیت لینک میبینه حالت لینک میبینه و بعد از او تصمیم میگیره که ما شما لینک استیت میگه. فرقش با دیگه است او جهت فاصله را میبینه و امو استیت لینک میبینه. ما شما باز با دیتیل میخوانیم که چی کدام تایپ هستن. زمانی که به طرف دیگه میایم پات وکتور راوتینگ پروتکل EIGRP است.
BGP است، یعنی در بیرون استفاده میشه که یک پروتکل ما شما داریم او BGP است، باردر گیتوی راوتینگ پروتکل است که ما شما باز بخیر با دیتیلز در ادوانس نتورک میخوانیم. ما شما اگر این شکل ببینیم، در این شکل پروتکل های مختلف است. در داخل از این راوتر، اینی راوترها را که با هم وصل کرده، این راوترهای مختلف است با هم با این سرور روم یا مو کامپس که است وصل کرده. از پروتکل EIGRP استفاده کرده. شما می‌بینید EIGRP زمانی که اینمی یک نتورک است با یک ISP لیول دیگه وصل میکنه. پانتون سلام است، پانتون یا مجموعه پانتون است، میخواد باز کسی که شبکه‌ای که SP فراهم میکنه با اساس پروتکل BGP کانکشن از جنریت میشه. BGP همون پروتکل است که در باردر قرار میگیره. چگونه بین دو نتورک های مختلف یا مجموعه نتورک های مختلف یک باردر کرییت بکنه. بازم شما زمانی که ISP یک با SP2 وصل میشه از پروتکل OSPF استفاده کرده. این سایت اینجا IS استفاده کرده است. پس بازم زمانی که ای با این نتورک وصل کرده از پروتکل باردر گیتوی راوتینگ پروتکل استفاده کرده. بازم زمانی که ای میخواد با یک اتونوم سیستم نمبر دیگه است، یک شبکه دیگه است که اینجا قرار داره. این شبکه با اساس OSPF وصل است در داخل خود. اما زمانی که با این وصل میشه با اساس BGP وصل میشه، باردر گیتوی راوتینگ. به خاطر که زمانی که دو تا اتم سیستم های مختلف با هم وصل میشه ما از باردر گیتوی راوتینگ پروتکل استفاده میکنیم. شما کلش تشویش نکنید، کلش با دیتیل میخوانید. میایم با اتونوم سیستم نمبر 3. اینجا ببینید توپولوژی خرد است، اینقدر راوتر هم نداره، از پروتکل رپ استفاده کرده است. و زمانی که این میخواد اینجا ببینید زمانی که این میخواد از او سایت کانکشن داشته باشه، اینترنت سایت، از استاتیک استفاده کرده است. یعنی او طرف استاتیک استفاده کرده به خاطر که اینمی OSPF برای یک دانه ای طرف یک اتم سیستم نمبر است، پس یک استاتیک استفاده کرده. اما زمانی که از این طرف ما شما میخواهیم با او طرف راوت داشته باشیم، خوب صحیح گفتیم، اگر او سایت ما شما اینترنت باشه یا او سایت ما شما یک نتورکی که راوترهای زیاد داره، برای ما شما نتورکایش معلوم نیست، از دیفالت استاتیک راوت استفاده کرده. همیشه است که استاتیک راوت زمانی که ما شما نتورک ها کم باشه و خود ما او طرف نتورک ها را میفهمیم. پس این زمانی که با ما شما این اینترنت میته OSPF، البته از نتورک ما شما با خبر است که برای ما شما اینترنت میته یا ما امرش کنکتیویتی داریم، اما ما شما زمانی که با او کنکشن میداشته باشیم او اسپیس ما خبر نداریم، او از ما خبر داره ما خبر نداریم. به خاطر چالش مشکل از این دیفالت استاتیک راوت استفاده شده است. شما اینمی فرقه که چی و از کدام پروتکل استفاده کنیم، این یکی از مهمترین موضوع است. زمانی که شما پروژکت انجام میدین، همیشه است که شما نقش از این تصمیم میگیرین که ما در کجا از کدام پروتکل باید استفاده کرد. زمانی که ما بحث دینامیک راوتینگ پروتکل یا پروتکل های دیگه میاد، هدف اساسی است که شما این را باید درک بکنین که در کجا چی وقت و چی نقش داره. همین تصمیم میگیرین با اساس دینامیک راوتینگ پروتکل، ما شما این تصمیم میگیریم و با اساس راوتینگ پروتکل این تصمیم گرفته میشه. این بود لکچر اولی ما شما که دینامیک راوتینگ پروتکل کدام ها هستند. در ویدیو بعدی ما شما دینامیک راوتینگ پروتکل ها رو بحث میکنیم که کدام تایپ اف دینامیک راوتینگ پروتکل اصلا یعنی چیه، و بعد از ما شما با رپ بحث میکنیم که رپ چگونه بحث میکنه. درسای خیلی اساسی است، خیلی مهم است، خیلی خوب کار میکنه. کوشش بکنید که درست‌تر با خیلی شکل منظم‌تر کارهای مختلف را طی بکنید. ببینین اگر مشکل است با ما شریک بکنید، خیلی خوش میشم. مشکلاتتون با ما شریک بکنید، ان شاء الله ما رسیدگی میکنم. ویدیو بعد ان شاء الله با موضوعات نو میایم، ویدیو ما را استاپ میکنیم. ارزومندیم که یک چیزی را یاد گرفت بگیرین از این ویدیو.